امروز قراره با هم 10 تا از عجیب ترین و ترسناک ترین ویدیوهای اینترنت رو بررسی کنیم. ویدیوهایی که هنوز بعد از سالها هیچکس نتونسته توضیح قانع کننده‌ای براشون پیدا کنه. فقط یه هشدار، بعضی از این صحنه‌ها ممکنه تا مدت‌ها از ذهنتون بیرون نره. پس اگه آدم ترسویی هستید همین حالا ویدیو رو ترک کنید. در این ویدیو یک کودک کنار مادرش خوابیده، همه اعضای خانواده هم خوابن و هیچ کس متوجه اتفاقی که داره میفته نیست، اما دوربین کامل اون صحنه رو ثبت میکنه. میبینیم ناگهان پای کودک انگار توسط چیزی نامرئی کشیده میشه. هیچ کسی اونجا نیست، اما کامل دیده میشه که یکی انگار از پای بچه میگیره و اون رو به عقب میکشه و وقتی خانواده بچه این ویدیو رو دیدن به شدت وحشت کردن. یک روز دو دوست در آشپزخونه در حال درست کردن غذا بودن. همه چیز کاملا عادی به نظر می رسید و دوربین مداربسته خونه هم مثل همیشه از آشپزخونه داشت فیلم می گرفت. اونا فقط داشتن با هم حرف می زدن و هیچ اتفاق خاصی در جریان نبود تا اینکه یکی از اونا در یخچال رو باز کرد. درست همون لحظه یکی از کابینت های بالای سرشون بدون اینکه کسی بهش دست بزنه خودش آروم باز شد. What the fuck? هر دو از ترس شوکه شدن و سریع به سمت کابینت نگاه کردن و صاحب خونه میگه همیشه حس عجیبی نسبت به اون آشپزخونه داشته، مخصوصا وقتی شبها تنها واردش میشده. چند شب بعد وقتی خواب بود یه هشدار تشخیص حرکت از همون دوربین براش ارسال شد. اون سریع فیلم رو باز کرد تا ببینه چه اتفاقی افتاده، اما چیزی که دید حسابی ترسوندش. اگه به نزدیکی یخچال دقت کنید یه شکل سفید رنگ ناگهان ظاهر میشه. اون شکل با سرعت به سمت راست حرکت میکنه و بعد انگار مستقیم از داخل دیوار رد میشه و ناپدید میشه. بعد از دیدن این تصاویر صاحب خونه گفت دیگه بعد از تاریک شدن هوا حاضر نیست تنها وارد آشپزخونه بشه. اما اگه من بودم دیگه حاضر نبودم حتی وارد خونه بشم. البته همین الانش هم تو خونه من اتفاقات خیلی زیادی میفته، اما قبلا بیشتر بود، خیلی کمتر شده. این ویدیویی که قرار با هم ببینیم بیش از 10 سال پیش ضبط شده بود، اما در ماه ژوئن سال 2026 دوباره توی اینترنت وایرال شد. دلیلش هم این بود که یکی از دوستان خانواده موقع دیدن فیلم متوجه جزئیات عجیب شد که قبلا هیچکس بهش توجه نکرده بود. توی ویدیو دو دختر بچه داخل اتاقشون مشغول بازی بودن و همزمان از خودشون فیلم میگرفتن. همه چیز عادی پیش میرفت تا اینکه یکی از دختران ناگهان داد میزنه و از دوستش کمک میخواد. در همون لحظه که دختر دوم اون رو داره هول میده یه اتفاق عجیب رو دوربین ثبت میکنه. اگه با دقت نگاه کنید از پایین تصویر یه دست بزرگ وارد کادر میشه. اون دست آروم بالا میاد و انگار روی شونه دختر ضربه میزنه. اما عجیب ترین قسمت ماجرا اینه که دختر هیچ واکنشی نشون نمیده، نه برمیگرده نه انگار اصلا متوجهش میشه. شاید بگید خب دوربین ممکنه دست یکی باشه و داره ازشون فیلم میگیره و اون دستی که دراز شد به سمتشون هم دست فیلمبردار بوده. اما بعد از وایرال شدن ویدیو منتشر کننده یه ویدیو دیگه هم منتشر کرد و گفت مشخصه که هیچ کس دوربین رو دستش نگرفته بود. دوربین یه آیپد بود که روی کشوی اتاق روبروی تلویزیون قرار داشت. رفقا دقت کنید اصلا تصویر تکون نمیخوره. اگه دست یکی بود قطعا یکم تکون میخورد. مشخصه دوربین یک جای ثابت قرار داره. در ادامه صحبتاش میگه تنها فردی که غیر از من و دوستم داخل خونه بود مادرم بود و اون هم طبقه پایین حضور داشت. صاحب خونه اینم گفت که قبلا هم اتفاقات زیادی داخل این خونه افتاده بوده. با این حال خودش معتقده که
که هر چیزی که اونجا حضور داره قصد آسیب زدن نداره و شاید حتی اون لحظه سعی داشته به دختر کمک کنه. رفقا اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و چنلم برای ویدیوهای ترسناک بیشتر حتما سابسکرایب کنید و یادتون نره که حتما زنگوله کانال رو بذارید روی آل. یه زن به اسم کری همراه دخترش سوار بر اسب توی دره‌های اطراف کوه شستا در کالیفرنیا در حال گردش بودن. اون تصمیم گرفت همزمان توی فیسبوک لایف بذاره و مسیرش رو نشون بده. همه چیز عادی پیش میرفت تا اینکه ناگهان صدای عجیبی از اطراف کوه شروع شد. It's like it's way over there, but it's also right here. Oh my god. Oh. Oh my god. اونا تعجب میکنن و همش دور و اطراف رو میبینن که بفهمن صدا از کدوم ور هست، اما صدا از خیلی دورتر داشت میومد. کری کاملا گیج شده بود. صدا شبیه آواز، زمزمه یا نوعی مراسم عجیب بودن که از چند جهت مختلف شنیده میشد. خورشید هم کم کم غروب میکرد و اون تصمیم گرفت بیشتر اونجا نمونه، اما بیننده های لایوش مدام از اون میخواستن برگرده و ببینه واقعا چه خبره. برای همین همون شب دوباره به اون منطقه برگشت و این بار در تاریکی. وقتی جلوتر رفت و صدا رو دنبال کرد تازه فهمید صدا از کجا می اومد. Hey, well, we're getting out of here stat. Jordan left me. صدا از چندین بلندگو می اومدن که روی تپه‌ها نصب شده بود. بعضیاشون فقط نویز پخش میکردن و یه سری دیگه صدای مذهبی و دعاهای عجیب. اما نکته عجیبتر چیزی بود که بیننده‌ها بعداً متوجهش میشن. در یکی از لحظه‌ها درست وقتی کری دوربین رو میچرخونه موجودی سایه مانند با چشمای درخشان انگار از دور اون رو تماشا میکنه. خود کری هنگام فیلمبرداری اصلا متوجهش نشد و فردای اون شب دوباره به اون منطقه رفت و فهمید بلندگوها روی زمینی نصب شدن که کنار منطقه دولتی قرار داشت. هنوزم کسی دقیقا نمیدونه هدف از نصب اون همه بلندگو چی بوده. این ویدیو رو مردی به نام ریموند منتشر کرد. اون از مادر سالخورده و بیمارش که مدت هاست روی تخت بستریه مراقبت میکرد. مدتی بود ریموند متوجه رفتاری عجیب شده بود. مادرش ساعتها به سقف اتاق خیره میشد، انگار چیزی رو اون بالا میدید. گاهی هم دستش رو به سمت سقف دراز میکرد، طوری که انگار میخواست چیزی رو لمس کنه. به خاطر همین رفتارها ریموند تصمیم گرفت یک دوربین مراقبت کودک توی اتاقش نصب کنه. اون بارها سقف، اتاق زیر شیروانی و تمام قسمت‌های بالای اتاق رو بررسی کرد، اما هیچ چیز غیرعادی پیدا نکرد تا اینکه یک روز اون دوربین اتفاقی رو گرفت که همه رو شوکه کرد. پرستار مادرش کنار تخت ایستاده بود که ناگهان موهاش بدون هیچ دلیل مشخصی به سمت بالا کشیده شد. نه بادی در کار بود و نه خودش حرکتی کرده بود. بعدم پرستار گفت احساس کردم انگار چیزی موهام رو از بالا گرفت و محکم کشید. بعد از دیدن این صحنه ریموند بیشتر از قبل نگران شد. اون با خودش فکر کرد اگه واقعا چیزی موهای پرستار رو به سمت بالا کشیده باشه پس اون چیز بالای سر اون قرار داشته نه کنار اون. و همین موضوع باعث شد این احتمال رو بده که شاید مادرش واقعا چیزی رو روی سقف میبینه، چیزی که بقیه قادر به دیدنش نیستن. اما هیچ مدرکی وجود نداشت که ثابت کنه واقعا چه اتفاقی در اون اتاق در حال رخ دادنه. این ویدیو مربوط به یکی از بزرگراه‌های شهر مکزیکو سیتی میشه، جایی که چند وقت قبل یک حادثه وحشتناک رخ داده بود.
ماجرا از این قرار بود که یک تانکر حامل سوخت در یکی از پیچ‌های پل چپ کرد. چند لحظه بعد حجم زیادی گاز در هوا پخش شد و ناگهان تمام پل رو مه غلیظی فرا گرفت. در اون لحظه ده‌ها نفر که روی پل بودن ادعا کردن داخل اون مه سایه‌ها و چهره‌هایی رو دیدن که انگار بین دود حرکت می‌کردن. هیچکس نتونست توضیح بده اون سایه‌هایی که مردم می‌دیدن چی بوده. حدود 1 سال بعد یک موتور سوار از همون مسیر عبور می‌کرد و روی کلاهش یک دوربینی داشت که ببینید چی ضبط کرد. وقتی به همون قسمت از پل رسید ناگهان صدای جیغ عجیبی در اطرافش پیچید. در همون لحظه خودش متوجه چیز خاصی نشد و به مسیرش ادامه داد. اما وقتی بعداً فیلمو دوباره تماشا کرد اتفاق عجیبی رو دید. در سمت راست تصویر پشت گاردریل چیزی شبیه یک پیکر سفید و مف مانند دیده میشه. جالب اینجاست که درست چند ثانیه بعد از دیده شدن اون شکل همون صدای جیغ هم شنیده میشه. همین باعث شد خیلی از کاربران اینترنت این دو اتفاق رو به هم ربط بدن. برخی معتقدن که شاید اون تصویر روی یکی از افرادی بوده که در حادثه آتش سوزی جون خودش رو از دست داده، چون بعدا مشخص شد یه جرقه کوچیک باعث شد وقتی تانکر چپ کرده بود اون ابر گاز آتیش بگیره و یک آتش سوزی بزرگی رخ داد و یه سری افراد جون خودشون رو از دست دادن. با این حال هنوزم خیلی از افرادی که از اون پل عبور میکنن میگن احساس عجیبی دارن، احساسی شبیه این که کسی زیر نظرشون داره. شما چی فکر میکنید رفقا؟ حتما نظرتون رو راجبش بنویسید. ادعا میشه این ویدیوی عجیب در دوربین زنگ در یک خونه گرفته شده. اول از همه بیاید ویدیو رو با هم ببینیم. เงียบดิไม่มีใครรู้อุ๊บไปเถอะไปหลับให้สนิทนะ ما یک پیرزن رو میبینیم که با ظاهری بسیار ترسناک و عجیب غریب با یک مرغ تو دستش که انگار از حیاط اون خونه گرفته نزدیک دوربین میشه و بعد آروم آروم میره. حتما نظرتون رو راجع به واقعی یا الکی بودن این ویدیو داخل کامنت ها بنویسید. یک مرد داخل خونش دوربین مداربسته نصب کرده بود و اون دوربین یک روز چیزی رو ضبط کرد که واقعا ترسناک بود. این ویدیو اولین بار داخل ردیت منتشر شد و خیلی دست به دست شد. صاحب خونه میگه وقتی از سر کار برگشت متوجه شد سگ‌هاش رفتار عجیبی دارن. برخلاف همیشه انگار از چیزی ترسیده بودن. علاوه بر اون چند وسیله هم از جای خودشون جابجا شده بودن. برای همین تصمیم گرفت فیلم دوربینا رو بررسی کنه و ببینه چه اتفاقی افتاده و چیزی که دید اصلا انتظارش رو نداشت. ناگهان سگ‌ها شروع میکنن به پارس کردن. چند لحظه بعد یه در که اونجا میبینید کاملا خود به خود باز میشه، اما ماجرا همینجا تموم نمیشه. صاحب ویدیو میگه که وقتی دوباره فیلم رو با دقت گوش کرد قبل از باز شدن در یه صدای آرومی شنیده میشه که انگار یه کلمه ای رو زمزمه میکنه. راستشو بخواید رفقا دقیق نفهمیدم چی گفت یا معنیش چیه، اما فکر کنم میشه همون سلام. بعد از دیدن این تصاویر و شنیدن اون صدا مرد به شدت ترسید و حالا معتقده خونش تسخیر شده است. یک شب نگهبانای کارخونه کاملا تنها سر کار بود، اما اتفاقی براش میفته که واقعا وحشتناکه. این مرد که شیفت شب کارخونه رو نگهبانی میداد به مدیرش گفت مدتی از همکار جدیدش احساس خوبی نداره. به گفته خودش رفتار اون نگهبان جدید خیلی عجیب و ترسناک بوده، اما مدیر با تعجب بهش میگه اصلا هیچ نگهبان جدیدی استخدام نشده و اون تمام این مدت به تنهایی شیفت شب رو کار میکرده. با این حال نگهبان اصرار داشت که چند شب گذشته یک نفر همراهش گشت میزده. برای همین تصمیم گرفتم فیلم‌های دوربین مداربسته رو بررسی کنم و ببینید توی فیلم دوربین مداربسته چی ضبط شد.
به نظر میرسه نگهبان داره با کسی صحبت میکنه، کسی که فقط خودش میتونه ببینه. حتی اون صندلی رو جابجا میکنه و از اون شخص میخواد کنارش بشینه. اما چند ثانیه بعد درست همزمان با حرکت دادن صندلی یک سایه نیمه شفاف و سیاه‌رنگ برای لحظه‌ای ظاهر میشه. اون سایه به سمت صندلی حرکت میکنه و بلافاصله ناپدید میشه. بعضیا معتقدن نگهبان در حال صحبت با روح نگهبان قبلی بوده که سالها قبل داخل همون کارخونه جونش رو از دست داده. عده‌ای هم میگن چیزی که دیده شده واقعا یک موجود ماورایی بوده. یک فرد برای ساخت محتوا وارد جنگل بارونی شده بود و از مسیرش فیلم میگرفت. هوا بارونی بود و دید خیلی خوبی هم نداشت، اما چند دقیقه بعد یه اتفاق عجیب افتاد. Bunga geng. Astagfirullahaladzim. Ya ilaha illallah. Astagfirullah. Anjing. Kunti kehet. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah ya Allah, hujan kayak gini emang cocok ya. Hujan kayak gini cocok. کنار درختای موجود یا یه آدم سفید پوش دیده میشه که کاملا بی حرکت ایستاده. مرد با دیدنش سریع عقب میره، اما اون شکل همچنان سر جاش باقی میمونه و ناپدید هم نمیشه. آخر سر تصمیم میگیره دیگه جلو نره و سریع جنگل رو ترک کنه و هنوزم معلوم نیست اون چیزی که دیده شده آدم بوده یا یه چیز دیگه ای. خب رفقا، ممنونم که تا آخر ویدیو همراه من بودید و اینکه اگه ویدیو ترسناکی دیدید یا خودتون صحنه عجیب غریبی رو ثبت کردید و اتفاقی براتون افتاده، این آیدی اینستامونه، حتما اونجا بهم پیام بدید، براتون آیدی جای دیگر رو میفرستم تا اونجا برام فیلمی که دارید رو بفرستید و در ویدیوهای بعدی حتما بررسیش میکنیم. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.